به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتاب زیبای اشعار هوشنگ ابتهاج معروف به سایه، کتاب آینه در آینه شروع میکنیم. این کتاب به انتخاب دکتر محمد رضا شفیعی کدکنی نوشته شده و توسط نشر چشمه در سال 1394 به چاپ 23 رسیده. اما آقای شفیعی کدکنی مقدمه‌ای رو درباره این انتخاب‌ها فرمودن که براتون میخونم و بعد کتاب رو با همدیگه شروع میکنیم. نقش ما گو ننگارند به دیباچه عقل، هر کجا نامه عشق است نشان من و توست. از دیرباز با شعر سایه انس و الفت داشتم و نمیدانم چگونه شکر این نعمت را باید گزارد که حشر و نشر بسیار نزدیک با او نیز یکی از خجستگی‌های زندگی من در این سالها بوده است. همین دوستی نزدیک مرا گستاخ کرد که یک شب در بهار 1369 در شهر کلن در کشور آلمان در حضور او گاه از حافظه و زمانی با مراجعه به مجموعه‌های شعری او این انتخاب را روی چند برگ کاغذ انجام دادم و او با بزرگواری ولی بی هیچ اعمال سلیقه‌ای پذیرفت که عیناً چاپ شود. و این است حاصل آن گزینشی یک شبه و حداقل 35 ساله. سایه در انواع سخن، شعر خوب و شعر درخشان بسیار دارد. اگر می‌خواستم این انتخاب را بر محور اصلی شاهکارهای او که در آن اکثریت با غزل‌هاست استوار کنم، شاید برای بعضی از گونه‌ها و نمونه‌های دیگر کمتر مجال تجلی حاصل می‌شد. اما در این گزینش مقصود اصلی ارائه نموداری از مراحل مختلف خلاقیت هنری او و نمونه‌هایی از تجارب گوناگون وی در عالم شعر و شاعری بوده است. به همین دلیل شعرهایی از مجموعه سراب که از نخستین آثار دوره جوانی اوست و در تحول شعر غنایی جدید پارسی بیش و کم نقشی داشته است، جای چندین نمونه از غزل‌های ممتاز دوران پختگی و کمال هنری او را گرفته است و این بی هیچ روی نقض غرض نیست، به ویژه که قالب دیوان‌های او هر کدام بارها و بارها چاپ شده است و مانند کاغذ زر در میان عاشقان شعر فصیح پارسی دست به دست گشته است و کمتر حافظه فرهیخته‌ای است که شعری از روزگار ما به یاد داشته باشد و در میان ذخایرش نمونه‌هایی از شعر و غزل سایه نباشد. من این نکته را در این لحظه یکی از مهمترین نشانه‌های توفیق یک شاعر می‌شمارم. تهران، مرداد 1369، شفیعی کدکنی. اما اینجا از کتاب‌های مختلف سایه شعر آورده که اولین گزینش از کتاب سراب هستش و من شعر سراب رو برای شما انتخاب کردم. عمری به سر دویدم در جستجوی یار، جز دسترس به وصل ویم آرزو نبود. دادم در این هوس دل دیوانه را به باد، این جستجو نبود. هر سو شتافتم پی آن یار ناشناس، گاهی ز شوق خنده زدم گه گریستم، بی آنکه خود بدانم از این گونه بیقرار مشتاق کیستم. روی شکفت چون گل رویا و دیده گفت، این است آن پری که ز من می نهفت رو. خوش یافتم که خوشتر از این چهره‌ای نتافت در خواب آرزو. هر سو مرا کشید پی خویش در به در، این خوشپسند دیده زیباپرست من. شد رهنمای این دل مشتاق بیقرار، بگرفت دست من. و آن آرزوی گم شده بی نام و بی نشان، در دورگاه دیده من جلوه می نمود. در وادی خیال مرا مست می دوان و از خویش می ربود. از دور می فریفت دل تشنه مرا، چون بحر موج می زد و لرزان چو آب بود. وانگه که پیش رفتم با شور و التهاب، دیدم سراب بود.
بیچاره من که از پس این جستجو هنوز می نالد از من این دل شیدا که یار کو آنکه جاودانه مرا می دهد فریب، بنما کجاست او. تهران 7 بهمن 1325. اما به خاطر اینکه اشعار بسیار زیبایی داره، من از هر کتاب شاید 1 یا 2 تا شعر رو بتونم براتون بخونم. آشناسوز. چرا پنهان کنم؟ عشق است و پیداست در این آشفته اندوه نگاهم. تو را میخواهم ای چشم فسونبار که میسوزی نهان از دیرگاهم. چه میخواهی از این خاموشی سرد؟ زبان بگشا که میلرزد امیدم. نگاه بیقرارم بر لب توست که میبخشی به شادیها نویدم. دلم تنگ است و چشم حسرتم باز، چراغی در شب تارم برافروز. به جان آمد دل از ناز نگاهت، فرو ریز این سکوت آشناسوز. تهران 5 بهمن 1328. اما کتاب بعدی از نام کتابش سیاه مشق 1 هستش که در سال 1332 نوشته شده و من یکی از شعرهای معروف این کتاب رو برای شما میخونم. زبان نگاه. نشود فاش کسی آنچه میان من و توست، تا اشارات نظر نامه رسان من و توست. گوش کن با لب خاموش سخن میگویم، پاسخم گو به نگاهی که زبان من و توست. روزگاری شد و کس مرد ره عشق ندید، حالیا چشم جهانی نگران من و توست. گرچه در خلوت راز دل ما کس نرسید، همه جا زمزمه عشق نهان من و توست. گو بهار دل و جان باش و خزان باش، ارنه ای بسا باغ و بهاران که خزان من و توست. این همه قصه فردوس و تمنای بهشت، گفتگویی و خیالی ز جهان من و توست. نقش ما گو ننگارند به دیباچه عقل، هر کجا نامه عشق است نشان من و توست. سایه ز آتشکده ماست فروغ مه و مهر، و از این آتش روشن که به جان من و توست. تهران آبان 1328. کتاب بعدی کتاب شبگیر هستش که در مرداد 1332 نوشته شده و من شعر ای فردا رو برای شما از این کتاب انتخاب کردم. ای فردا میخوانم و میستایمت پرشور، ای پرده دلپری به رویا رنگ. میبوسمت ای سپیده گلگون، ای فردا ای امید بی نیرنگ. دیریست که من پی تو میپویم، هر سو که نگاه میکنم آوخ. غرق است در اشک و خون نگاه من، هر گام که پیش میروم برپاست سرنیزه خون فشان به راه من. وین راه یگانه راه بی برگشت، ره می سپریم همره امید. آگاه ز رنج و آشنا با درد، یک مرد اگر به خاک می افتد بر می خیزد به جای او 100 مرد. این است که کاروان نمی ماند، آری ز درون این شب تاریک ای فردا من به سوی تو می رانم. رنج است و درنگ نیست می تازم، مرگ است و شکست نیست می دانم. آبستن فتح ماست این پیکار، می دانمت ای سپیده نزدیک، ای چشمه تابناک جان افروز. که از این شب شوم بخت بدفرجام بر می آیی شکفته و پیروز، و از آمدن تو زندگی خندان. می آیی و بر لب تو 100 لبخند، می آیی و در دل تو 100 امید. می آیی و از فروغ شادی ها تابنده به دامن تو 100 خورشید، و از بحر تو باز گشته 100 آغوش. در سینه گرم توست ای فردا در درمان امیدهای غم فرسود. در دامن پاک توست ای فردا پایان شکنجه های خونالود. ای فردا ای امید بی نیرنگ. 14 شهریور 1330 شهر رشت. اسم شعر بعدی شاید هستش.
در بگشایید، شمع بیارید، عود بسوزید، پرده به یک سو زنید از رخ مهتاب. شاید این از غبار راه رسیده آن سفری همنشین گم شده باشد. تهران، 4 اردیبهشت 1331. نام شعر بعدی نیلوفره. ای کدامین شب یک نفس بگشای جنگل انبوه مژگان سیاهت را، تا بلغزد بر بلور برکه چشم کبود تو پیکر مهتابگون دختری کز دور با نگاه خویش می‌جوید بوسه شیرین روزی آفتابی را. از نوازش‌های گرم دست‌های من دختری نیلوفرین شبرنگ مهتابی می‌تپد بی‌تاب در خواب هوسناک امید خویش. پای تا سر یک هوس آغوش و تنش لغزان و خواهشبار می‌جوید چون مه پیچان به روی دره‌های خواب‌آلود سپیده دم. بسترم را تا بلغزد از طلب سرشار همچو موج بوسه مهتاب روی گندمزار، تا بنوشد در نوازش‌های گرم دست‌های من شبنم یک عشق وحشی را. ای کدامین شب یک نفس بگشای مژگان سیاهت را. تهران، آذر 1331. اما کتاب بعدی از کتاب زمین هستش که در سال 1334 این کتاب آفریده شده و خلق شده و میخوام شعری به نام ترانه رو از این کتاب براتون بخونم. تا تو با منی زمانه با من است، بخت و کام جاودانه با من است. تو بهار دلکشی و من چو باغ، شور و شوق صد جوانه با من است. یاد دلنشینت ای امید جان، هر کجا روم روانه با من است. ناز نوشخند صبح اگر تو راست، شور گریه شبانه با من است. برگ عیش و جام و چنگ اگر چنید، رقص و مستی و ترانه با من است. گفتمش مراد من به خنده گفت، لابه از تو و بهانه با من است. گفتمش من آن سمند سرکشم، خنده زد که تازیانه با من است. هر کسش گرفته دامن نیاز، ناز چشمش این میانه با من است. خواب نازت ای پری ز سر پرید، شب خوشت که شب فسانه با من است. تهران، تیر 1333. نام کتاب بعدی از کتاب چند برگ از یلدا که در سال 1344 این کتاب خلق شده. اما شعر سنگواره رو براتون انتخاب کردم که بخونم. این ساکت صبور که چون شمع سر کرده در کنار غم خویش، با این شب دراز و درنگش جانش همه فغان و دریغ است، فریادهاست در تلتنگش. در خلوت غم‌آور مرجان بی‌های‌های گریه شبی نیست، اما خروش وحشی دریا گم می‌کند در این شب طوفان فریادهای خسته او را. بس در حصار این شب دلگیر ماندم، نگاه بسته به روزن همچو گیاه رسته بن چاه. یک ستاره‌ها به سر من چون اشک پر شدند و چکیدند، نایی نور است آخر از این چاه. تا ناله‌های من بتواند روزی به گوش رهگذری گفت، وز خون تلخ من گل سرخی در این کویر سوخته نشکفت. بس آرزو که در دل من مرد چون عشق‌های خام جوانی، اما امید همره من ماند، با من نشست در پس زانو تنها گریستیم نهانی. مرغ قفس اگرچه اسیر است، باز آرزوی پر زدنش هست. اینک ستم که مرغ هوا را از یاد رفته است دریغا، رویای آشیانه در ابر. شبها در انتظار سپیده با آتشی که در دل من بود چون شمع قطره قطره چکیدم. افسوس بر دریچه باد است فانوس نیمه جان امیدم. بس دیر ماندی ای نفس صبح کاین تشنه‌کام چشمه خورشید در آرزوی لعل شدن مرد، و امروز زیر ریزش ایام خود سنگواره‌ای است ز امید. تهران،
آذر ماه 1341. اما کتاب بعدی کتاب سیاه مشق 2 که در سال 1352 تا 56 خلق شده و سروده شده. من شعر بهانه رو برای شما از این کتاب انتخاب کردم که بخونم. ای عشق، همه بهانه از توست، من خاموشم، این ترانه از توست. آن بانگ بلند صبحگاهی وی زمزمه شبانه از توست. من اندوه خویش را ندانم، این گریه بی بهانه از توست. ای آتش جان پاکبازان، در خرمن من زبانه از توست. افسون شده تو را زبان نیست، ور هست همه فسانه از توست. کشتی مرا چه بیم دریا، طوفان ز تو و کرانه از توست. گر باده دهی و گر نه غم نیست، مست از تو شرابخانه از توست. می را چه اثر به پیش چشمت، کین مستی شادمانه از توست. پیش تو چه توسنی کند عقل، رام است که تازیانه از توست. من میگذرم خموش و گمنام، آواره جاودانه از توست. چون سایه مرا ز خاک برگیر، کینجا سر و آستانه از توست. تهران، فروردین 1336. شعر بعدی در کوچه سار شب هستش. در این سرای بی کسی کسی به در نمیزند، به دشت پرملال ما پرنده پر نمیزند. یکی ز شب گرفتگان چراغ بر نمی کند، کسی به کوچه سار شب در سحر نمیزند. نشستم در انتظار این غبار بی سوار، دریغ کز شبی چنین سپیده سر نمیزند. گذرگهی است پرستم که اندرو به غیر غم، یکی صلای آشنا به رهگذر نمیزند. دل خراب من دگر خرابتر نمی شود، که خنجر غمت از این خرابتر نمی زند. چه چشم پاسخ است از این دریچه های بسته ات، برو که هیچ کس ندا به گوش کر نمی زند. نه سایه دارم و نه بر بیفکنندم و سزاست، اگر نه بر درخت تر کسی تبر نمی زند. تهران، دی ماه 1337. نام شعر بعدی بعد از نیماست. با من بی کس تنها شده، یارا تو بمان. همه رفتند از این خانه، خدا را تو بمان. من بی برگ خزان دیده دگر رفتنیم، تو همه بار و بری تازه بهارا تو بمان. داغ و درد است همه نقش و نگار دل من، بنگر این نقش به خون شسته، نگارا تو بمان. زین بیابان گذری نیست سواران را، لیک دل ما خوش به فریبی است، غبارا تو بمان. هر دم از حلقه عشاق پریشانی رفت، به سر زلف بتان سلسله دارا تو بمان. شهر یارا تو بمان بر سر این خیل یتیم، پدرا یارا اندوه گسارا تو بمان. سایه در پای تو چون موج چه خوش زار گریست، که سر سبز تو خوش باد کنارا تو ببان. بهمن 1338. تهران. نام شعر بعدی آواز بلند هستش. وقت است که بنشینی و گیسو بگشایی، تا با تو بگویم غم شب‌های جدایی. بزم تو مرا می‌طلبد آمدم ای جان، منعودم و از سوختنم نیست رهایی. تا در قفس بال و پر خویش اسیر است، بیگانه پرواز بود مرغ هوایی. با شوق سرانگشت تو لبریز نواهاست، تا خود به کنارت چه کند چنگ نوایی. عمری است که ما منتظر باد صباییم، تا بو که چه پیغام دهد باد صبایی. ای وای بر آن گوش که بس نغمه این نای، بشنید و نشد آگه از اندیشه نایی. افسوس بر آن چشم که با پرتو صد شمع، در آینه دید و ندانست کجایی. آواز بلندی تو و کس نشنودت باز، بیرونی از این پرده تنگ شنوایی. در آینه بندان پریخانه چشمم، بنشین که به میهمانی دیدار خدایی.
بینی که دری از تو به روی تو گشایند، هر در که بر این خانه آینه گشایی. چون سایه مرا تنگ در آغوش گرفته است، خوش باد مرا صحبت این یار سرایی. تهران، بهمن 1351. شعر بعدی آینه در آینه هستش. مژده بده یار پسندید مرا، سایه او گشتم و او برد به خورشید مرا. جان دل و دیده منم، گریه خندیده منم، یار پسندیده منم، یار پسندید مرا. کعبه منم، قبله منم، سوی من آرید نماز، کان صنم قبله نما خم شد و بوسید مرا. پرتو دیدار خوشش تافته در دیده من، آینه در آینه شد دیدمش و دید مرا. آینه خورشید شود پیش رخ روشن او، تا به نظر خواه و ببین کآینه تابید مرا. گوهر گم بوده نگر تافته بر فرق فلک، گوهری خوب نظر آمد و سنجید مرا. نور چو فواره زند بوسه بر این باره زند، رشک سلیمان نگر و غیرت خوش جمشید مرا. هر سحر از کاخ کرم چون که فرو می نگرم، بانگ لک الحمد رسد از مه و ناهید مرا. چون سر زلفش نکشم سر ز هوای رخ او، باش که 100 صبح دمد زین شب امید مرا. پرتو بی پیرهنم جان رها کرده تنم، تا نشوم سایه خود باز نبینید مرا. آلماتا، شهریور 1352. اما کتاب بعدی از کتاب یادگار خون سرو در سال 1360 این کتاب آفریده شده. اما شعری که میخوام از این کتاب برای شما بخونم یکی از اشعار زیبای سایه هستش. در پرده خون بهار آمد بیا تا داد عمر رفته بستانیم، به پای سرو آزادی سر و دستی برافشانیم، به عهد گل زبان سوسن آزاد بگشاییم، که ما خود درد این خون خوردن خاموش میدانیم. نسیم عطر گردان بوی خون عاشقان دارد، بیا تا عطر این گل در مشام جان بگردانیم. شرار ارغوان واخیز خون نازنینان است، سمندروار جانها بر سر این شعله بنشانیم. جمال سرخ گل در غنچه پنهان است، ای بلبل سرودی خوش بخوان که از مژده صبحش بخندانیم. گلی که از خنده اش گیتی بهشت عدن خواهد شد، ز رنگ و بوی او رمزی به گوش دل فرو خوانیم. سحر که از باغ پیروزی نسیم آرزو خیزد، چه پرچم‌های گلگون که اندر آن شادی برقصانیم. به دست رنج هر ناممکنی ممکن شود آری، بیا تا حلقه اقبال محرومان بجنبانیم. الا ای ساحل امید سعی عاشقان دریاب، که ما کشتی در این طوفان به سودای تو میرانیم. دلا در یال آن گلگون گردونتاز چنگانداز، مبادا کز نشیب این شب سنگین فرو مانیم. شقایق خوش رهی در پرده خون میزند سایه، چه بیراهی مگر همخوانی این نغمه نتوانیم. تهران، فروردین 1360. نام کتاب بعدی کتاب سیاه مشق 3 هستش که شعر دیدار رو از اون براتون میخونم. برخیز دلا که دل به دلدار دهیم، جان را به جمال آن خریدار دهیم. این جان و دل و دیده پی دیدن او، جان و دل و دیده را به دیدار دهیم. تهران، خرداد 1362. اما نام کتاب بعدی از کتاب هنر گام زمان هستش که زیر چاپه و من 2 شعر رو برای شما میخونم. انتظار. بازآی دلبرا که دلم بیقرار توست، وین جان بر لب آمده در انتظار توست.
در دست این خمار غمم هیچ چاره نیست جز باده‌ای که در قدح غمگسار توست. ساقی به دست باش که این مست میپرست چون خم ز پا نشست و هنوزش خمار توست. هر سوی موج فتنه گرفته است و زین میان آسایشی که هست مرا در کنار توست. سیری مباد سوخته تشنه کام را تا جرعه نوش چشمه شیرین گوار توست. بیچاره دل که غارت عشقش به باد داد ای دیده خون ببار که این فتنه کار توست. هرگز ز دل امید گل آوردنم نرفت این شاخ خشک زنده به بوی بهار توست. ای سایه صبر کن که برآید به کام دل آن آرزو که در دل امیدوار توست. تهران دی ماه 1350 و تا 1364. این کتاب و این شعر سروده شده. نام شعر بعدی شعر معروف آقای سایه ارغوان هستش که آخرین شعر این کتابه که برای شما میخونم. ارغوان شاخه همخون جدا مانده من، آسمان تو چه رنگ است امروز؟ آفتابی است هوا یا گرفته است هنوز؟ من در این گوشه که از دنیا بیرون است آسمانی به سرم نیست. از بهاران خبرم نیست، آنچه میبینم دیوار است. آه این سخت سیاه آنچنان نزدیک است که چو بر میکشم از سینه نفسم را بر میگرداند. ره چنان بسته که پرواز نگه در همین یک قدمی میماند. کورسویی ز چراغی رنجور قصه پرداز شب ظلمانی است. نفسم میگیرد که هوا هم اینجا زندانی. هرچه با من اینجاست رنگ رخ باخته است. آفتابی هرگز گوشه چشمی هم بر فراموشی این دخمه نینداخته است. اندرین گوشه خاموش فراموش شده که از دم سردش هر شمعی خاموش شده یاد رنگینی در خاطر من گریه می انگیزد. ارغوانم آنجاست، ارغوانم تنهاست، ارغوانم دارد می گرید چون دل من که چنین خونالود هر دم از دیده فرو می ریزد. ارغوان این چه رازی است که هر بار بهار با اعضای دل ما می آید که زمین هر سال از خون پرستوها رنگین است. وین چنین بر جگر سوختگان داغ بر داغ می افزاید. ارغوان پنجه خونین زمین دامن صبح بگیر و سواران خرامنده خورشید بپرس کی بر این دره غم می‌گذرند. ارغوان خوشه خون بامدادان که کبوترها بر لب پنجره باز سحر غلغله می‌آغازند جان گلرنگ مرا بر سر دست بگیر به تماشاگه پرواز ببر. آه بشتاب که هم پروازان نگران غم هم پروازند. ارغوان بیرق گلگون بهار تو برافراشته باش. شعر خونبار منی یاد رنگین رفیقانم را بر زبان داشته باش. تو بخوان نغمه ناخوانده من، ارغوان شاخه همخون جدا مانده من. تهران فروردین 1363. امیدوارم که این کتاب رو دوست داشته باشین و از اشعار سایه لذت برده باشین. کاش میشد که در حضور سایه باشیم و خودش برای ما این اشعار رو بخونه که متاسفانه از دستشون دادیم. خیلی ممنون که با من همراه بودین. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.